خدا کجاست؟ خدا در کجای هستی نشسته است؟ آیا او در آسمان است یا در دل کوه‌ها و یا در دل دریا و شاید در قلب زمین و چرا که نه در چشم ستارگان؟ بارها پرسیدم و بارها جستجو کردم، بر روی هر برگ درخت، هر قطره باران و هر صدای باد، اما من خدا را نیافتم. خدا چیست؟ آیا او در فریاد شب است یا در سکوت یک لحظه؟ اما در درون خودم، در عمق اندیشه‌ام، در لحظه های تنهاییم خدا را یافتم. خدا همان منم، من که هر روز و هر هنگام در تلاش برای حقیقت و صداقت، در پی روحی پاک و زندگی درست قدم می‌زنم. خدا بیرون از من نیست، خدا در درون من است. خدای من از جنس خود من است. من که باید برای روانم خدایی کنم و در مسیر انسانیت قدم بردارم. تو خدا را چگونه می‌شناسی؟ خدا را در کجا می‌یابی؟ در کدام جایی از جهان و کدام لحظه از زمان؟